بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام دارم خدمت شما بینندگان عزیز، خدمت شما هموطنان و خدمت شما دلسوزان و شجاعان و آزادگان. نمیدونم تقدیر چه شده، هفته پیش نتونستیم بخش پایانی منافقین رو در قرآن تموم بکنیم به علتی که حالا من شاید در شرایط مساعد روحی نبودم. این هفته هم حوادثی پیش اومده که ضرورتاً ایجاب میکنه ما به بحثی بپردازیم که جدا از بحث کتاب هدایت و دنباله مباحث گذشته هست. امیدوارم پوزش من رو بپذیرید. یک نکته رو قبل از برنامه خدمتون اشاره بکنم. نکته ای هست که در تاریخ نقل شده، ابن کثیر ناقل این مبحث تاریخیه که اشاره به مسئله‌ای میکنه ابن کثیر که در اون برمیگرده به یک واقعی تاریخی در هنگام جنگ صفین. خوب به حرف من دقت کنید، نکته خیلی کلیدی، اگر دقت کنید شاید متوجه بشید. ابن کثیر نقل میکنه، میگه فلما رأى ملک الروم اشتغال معاویه به حرب علی. چون میدونید که از زمانی که معاویه به عنوان امیر سرزمین شام انتخاب شد در دوران حضرت عمر، کمر امپراتوری روم رو شکست. خب نوابغ جنگی هم در اونجا بودن، شخصیت‌های برجسته از اصحاب پیامبر، از جمله یزید بن ابی سفیان بود، برادر خود معاویه بود، خالد بن ولید بود، عمرو بن العاص بود، ابو عبیده ابن جراح بود و همه اینا شخصیت‌های ممتاز و گروه دیگری که الان اسمشون تو ذهنم نمیاد، تونستن در مدت کوتاهی، به ویژه دیگه در دوران خلافت حضرت عثمان که ناوگان دریایی رو حضرت عثمان فرمان داد ساخته بشه، کمر این امپراتوری روم رو بشکنن و تمام ریشه های اون رو و میشه گفتش که نیروهای نیابتیشون رو از بخش هایی از روم شرقی، از اون ور در سرزمین شام و فلسطین و مصر و تا اسکندریه و تا قلب افریقا بیرون کنن. به شدت امپراتور روم وحشت زده بود. البته رومی ها یک تفاوتی با امپراتور ساسانی داشتن که امپراتوری ساسانی هی شکست خورده، هی عقب نشینی کرد و هی فتنه انگیزی کرد، دیگه ریشه‌اش برای همیشه در اومد. اما امپراتوری روم همیشه برای خودش پل برگشت میذاشت، جنگ، حمله، باز مذاکره. حالا در مذاکره و صلح بودن، به عبارتی آتش بس، اصطلاح امروزی. خب حالا دید جنگ صفین شکل گرفته، حضرت علی و امیر معاویه با هم افتادن و جنگ خیلی هم شدیده. این بود که طمع کرد به برخی از شهرها و سرزمین‌های که در تصرف مسلمانان بود، جزء خلافت اسلامی بود، حمله بکنه. خبر به امیر معاویه رسید. امیر معاویه بلافاصله به امیر شام، به اون امپراتور روم نامه نوشت، به پادشاه روم، امپراتور روم، هر کی هست بالاخره، نامه نوشت که فلانی، اگر دست از این کینه‌توزیات و طمع‌کاری‌هات و فتنه‌گریات بر نداری و بر نگردی ای لعنتی، ای نفرین شده، به لونه‌های خودتون، به اون مراکز اصلی که درش جا گرفتید بر نگردید، من به همراه پسر عموم علی، انا و ابن عمی منظور حضرت علیه، چنان حمله‌ای به سرزمین شام رو آغاز بکنیم که تو و تمام دار و دسته و امپراتوری و تاریخ و تمدنتون رو از ریشه های زمین بکشیم، از عمق زمین ریشه هاشو بکشیم بیرون و زمین با این گستردگی برای تو تنگ بشه. ابن کثیر نقل میکنه بر اساس روایت صحیح که خودش بهش دست پیدا کرده، میگه فعند ذالک خاف ملک الروم، پادشاه روم، امپراتور روم، با دیدن این نامه به وحشت افتاده بود. خب تجربه کرده بود جنگ ها رو با مسلمانان،
حالا گفت ضعیف شدن وقت حمله هست. و انکف و بعث یطلب الهدنه، دست از نقشه ها و طعمهاش برداشت و چیکار کرد؟ درخواست صلح و دوستی داد، گفت بیا آقا صلح کنیم یا آتش بس کنیم و ماجرا رو تموم کنیم. بله عزیزان، خیلی صریح بهتون بگم، در جامعه اهل سنت اتفاقات میفته، حوادث هست، اتفاقات ببینین گاهی هم خیلی شدید هست. ما برای خودمون و همه همکارانمون، ببینید این 3 نفر از همکاران ما که به جای حمایت سیاسی حمایت شرعیشون رو هم شامل حال آقای پهلوی کردن، طلب هدایت و پوزش و استغفار میخوایم که خداوند هدایت کنه همه ما رو در مسیر هدایت، در مسیر صلح و دوستی و بازگشت به حقیقت. خب هر کسی دوست داره گرایش سیاسی خودشو داشته باشه، اما حق نداره از دین و از اهل سنت و از اعتقادات و باورها برای انسانهای فاسد مایه بذاره. خب این اختلاف مشهود و ظاهر هم هست، شما میبینید خیلی چیزها شاید گفته نشه و شاید گفته بشه در آینده، کسی نمیدونه. اما این سبب نمیشه که ما که برای یک هدف ویژه، برای یک آرمان مقدس اومدیم در این میدان نشستیم و سالها رنج کشیدیم و سالها سختی کشیدیم که اگر خوب بود خدا قبول کنه و اگر بد بود طلب استغفار میکنیم، غافل بشیم از مظلومیتی که بر جامعه ما میگذره. شما میدونید در این روزهای تیری که الان درش قرار گرفتیم، حالا از 13 تا 28 تیر تو این حوالی، چه روزهای دردآوریه برای ما. شاید دوباره فرصتی شد همین پنجشنبه اگر خدا توفیق بده، اگر حالا نیاز به اون افشاگری نشد، این کار انجام خواهیم داد. ببینیم چه میشه. در مورد شهید ضیایی صحبت کنیم. شیخ محمد ضیایی در تیر ماه 1373 ما خاطری بسیار خونین و دردآوری رو داریم از رهبری دلسوز، مردمی، شجاع، عالم، ساده‌زیست، متواضع و دوراندیش. بله، خامنه‌ای که رحمت الهی از اون دور باد و هر آنچه که استحقاق اون رو داره که خود خداوند بهتر میدونه بر سرش خواهد آورد، ایشون رو زنده زنده تکه تکه کردن، اعضای بدنش رو در آوردن، طبق شواهد ابتدا چشمها و بعد برش اعضای بدن از دست و پا گرفته یا انگشتان. جنایتی که هرگز فراموش نمیشه. یعنی دقیقاً اگر ما بخوایم حساب بکنیم از 73 تا الان 405، 32 سال پیشه. 32 سال پیش در چنین روزهایی ما یکی از بزرگترین، گفتم شخصیتی که تاریخ آینده خواهد هنوز بشناسه، من و شما نشناختیم، شما هم نشناختید، مردم جنوب هم لیاقتشو نداشتن، اهل سنت ایران هم نداشتن، الان هم ما نداریم. شاید آیندگان ما این لیاقت رو پیدا کنن. شخصیت‌هایی مثل ضیایی، مثل کاک احمد، مثل علامه ربیعی، مثل عبدالمولی عبدالملک، مثل دکتر صیاد و خیلی های دیگه که الان دیگه بخوام اسم برم طولانی میشه ماجرا. ولی ما در چنین روزهای یک چنین رهبری رو از دست دادیم و رهبران ما در این 47 سال یکی یکی پاره پاره شدن، یکی یکی بهشون اتهامات زده شده، دزدیده شدن، اعدام شدن، ترور شدن و هر چی که تصور کنید. به هجرت رفتن، مثل مولانا محی الدین، مثل مولانا صفیزاده. ما این غم و درد رو که فراموش نمی کنیم و این رو هم میدونیم هیچ کسی همدرد ما و همراه ما نخواهد بود. هموطنان ما رو درک کردن، مردم ما داخل ایران به ویژه این رو به خوبی درک کردن. بسیاری از هموطنان در خارج از کشور رو هم اینو فهمیدن، اما درد ما رو حس نمی کنن. هیچ سواره‌ای حال هیچ پیاده‌ای رو نمیفهمه، هیچ گرسنه‌ای حال هیچ تشنه‌ای رو نمیفهمه، هیچ سالمی
حال یک بیمار در حال احتضار رو نمیفهمه. ما اهل سنت خیلی خیلی رنج کشیدیم، مساجدمون به شهادت رسید، نمازگزارانمون به شهادت رسیدن، علمامون. و حالا مولوی عبدالحمید، به عبارتی مولانا عبدالحمید، این پیر فرزانه، متواضع، فروتن، انسان دوست، ایران خواه، وطن دوست، آزادی طلب، حق طلب و صدای مردم ایران، دوباره مورد حملات و فتنه های شخصیت های شوم و تاریک پسمانده های این حکومت به اصطلاح جمهوری اسلامی قرار گرفته. حکومتی که دیگه نه خودش میدونه سرش چیه، نه میدونه تهش چیه. خامنه‌ای پدر رفت و حالا خامنه‌ای پسر مونده اگر واقعیت داشته باشه. آخوند مهامی، شخصیتی که چندین سال دستش به خون اهل سنت بلوچستان و حتی در سایر خونهای دیگه اهل سنت ایران آغشته است و آلوده است، تهدیدی رو و فتنه ای رو علیه مولانا عبدالحمید آغاز کرده که به راحتی ازش نمیشه گذشت. ما خیلی عزیزان رو از دست دادیم. یکی از اساتید دانشگاه و جامعه شناسان میگفت من از شما اهل سنت متعجبم، آنگونه که باید قدر رهبران خودتون رو نمیدونید، نمیشناسید، فعالان خودتون، وقتی به کشته میشن به واویلا میفتید. زمان کشته شدن شهرام و دوستانش بود اینها. ولی حقیقتا داستان مولوی عبدالحمید الان متفاوته. مولوی عبدالحمید دیگه متعلق به بلوچستان نیست، متعلق به اهل سنت احناف نیست، متعلق به کل اهل سنت ایران نیست، حتی متعلق به کل ایران نیست. ایشون شخصیتی است که خداوند محبوبیت ایشون رو، عزت ایشون رو و محبت قلبی ایشون رو در دل همه مردم انداخته. گفتم جالب اینجاست که حتی این گروه های فاشیست ضد اسلام، حتی این دار و دسته هایی که در اطراف پهلوی افتادند و جز رذالت و فحاشی کاری ندارن، هرچند که مولوی هم بی نصیب نشده، تو کانال کوچه و جاهای دیگه میبینید این رو، اما جرأت نکردن تا این لحظه به مولوی عبدالحمید حرف بزنن، چون میدونن ایشون چقدر محبوبیت داره. این فضل اللهه. انسان ساده و عادی که محبوبیتش از سرزمین چچن و روسیه گرفته و تاجیکستان و اینا، تمام این مناطق، بیایید تا پاکستان، افغانستان و این ور تمام حاشیه کشورهای عربی و جاهای دیگه از ایشون صحبت میکنن، دنیا صحبت میکنه. نماینده وزارت خارجه امریکا سوال میکنه از ما درباره مولوی عبدالحمید. سخنان هفتگی ایشون رو بلافاصله به دنبال ترجمهش هستن و بررسیشن. در شرق آسیا شیخ عبدالحمید برای همه شناخته شده است. اما چه کنیم که این اوعوی سگها، این درندگان و این کینه‌توزان صفوی که دستشون به جای دیگه نمیرسه، میخوان قلب اهل سنت ایران رو و مردم ایران رو، حتی جهان رو هم به درد بیارن. تنها صدایی که امروز در ایران بلنده و حتی خارج از ایران کسی مشابه ایشون صحبت نمیکنه، حرف نمیزنه، صدایی که کاملا همسو با مردم ایرانه، صدایی که همسو با مظلومیت ایرانه، صدایی که همسو با آینده درخشان ایرانه، اینها میخوان خفش کنن، تهدیدش بکنن. و این بار مهامی با دم شیر داره بازی میکنه. چرا که شرایط تغییر کرده. شکلگیری ناتوی اسلامی زنگ خطری خواهد بود برای تمام این پسمانده های این نظام ولایت فقیه که موندند و دست و پا میزنند. حتی زنگ خطریه برای صهیونیستا که از اینها استفاده کردند برای تهدید کشورهای اسلامی و دیگران، و طرفی آگاهی مردم ایران. ممکنه بگید من چی دارم میگم؟ با من همراه باشید. صحبت‌های این آخوند فاشیست، تروریست،
نفرت انگیز، بازجو، قاتل، سفاک رو با هم بشنویم و ببینید چه کلمات تند و زشت و رکیکی رو نسبت به مولانا عبدالحمید که در واقع نسبت به مردم ایران هست و قلب ایران هست روا می‌داره. اگر مولوی عبدالحمید نبود، خدا میدونه در ایران از اون سال جریان مسجد مکی و شیخ ویز تا به حال چه خونهایی ریخته شده بود. بسیاری از این اتفاقها و بحرانها رو ایشون مدیریت کرد. بحران جمعه خونین رو اگر ایشون مدیریت نمی کرد و کسانی که همراهش بودند و دردمندان و دلسوزان، الان شما بعد خاک خودتون رو تو توبره کرده بودن، خاکاتون رو برده بودن. مخصوصا نفرت انگیزترین افراد مثل این محامی فکر نکنن قصر در خواهند رفت. خود عناصر درون حکومت در یک پیامی که دیدم خصوصی کسی فرستاده بود گفته بود این افراد نفرت انگیز برای ما هم جز زشتی و پلیدی چیزی نمیارن و به زودی به قبرستان‌های تاریخ خواهند رفت، به لجنزارهای تاریخ خواهند رفت. اما عزیزان و بینندگان ببینید، اگر ما فریاد میکشیم و ناله میکنیم، این حق طبیعی ماست به خاطر ستمی که اینها بر ما روا میدارن و امروز فکر نکنن که این توانایی رو بتونن داشته باشن صدای حق طلبانی چون مولوی عبدالحمید رو خفه بکنن، بلکه این صدای همه مردم ایران هست و آزادی خواهان دنیا. ببینیم تکایی رو با هم گوش میکنیم، هر جا لازم باشه توضیح میدم. با دقت گوش کنید تا متوجه نفرت انگیزی این صحبت ها بشید. استان مقداری ناامنی ها رواج پیدا کرده. همینجا داشته باشید. میگه استان مقداری ناامنی ها رواج پیدا کرده. اینها چندین ساله، یعنی شاید نزدیک 4 دهه هست که من شاهدم. اسلحه توزیع کردن، ماشین های لنکروزر توزیع کردن، بیسیم توزیع کردن، پول توزیع کردن، سردار ساختن برای خودشون، عناصر ساختن و جنگ و خونریزی و نفرت و جنگ خانمانسوزی که نگو نپرس. که اگر درایت علما در بلوچستان به ویژه مولوی عبدالحمید نبود، خدا میدونه چه جنگ های خونینی که در بلوچستان بر اساس اختلافات طایفه‌ای رخ نمیداد. و این همون ناله‌ای بود که مولانا عبدالعزیز رحمت الله علیه داشت. همش فریاد میزد مواظب باشید، زهی نکنید، چون میدونست که این آخوندهای نفرت انگیز دست پرورده استعمار بزرگی هن که جز نابودی برای بشریت هیچی ندارن. حالا که ایشون میگه ناامنی‌های اندک، آقا تمام استان روزی نیست چند نفر کشته نشن، چه شما اعدام بکنید، چه مردمی رو که به گلوله میبندید، چه راهزنان و دزدانی که زیر نظر شما امنیت مردم رو به هم زدن، چه مأمورین اطلاعات و مأمورین اطلاعات سپاه و دیگران که نه تنها استان ایران رو به ناامنی کشوندن. بابا کشتار همین جمعه خونین یادتون رفته؟ خیلی دیگه واقعا بی‌شرافتی میخواد. و اینقدر اوج رذالت یک فردی که بیاد اینجوری صحبت بکنه. ببخشید من اگه این الفاظ رو به کار میبرم، یعنی مشابه این حال من ندیدم. انسانی که دین خودش رو، آیین خودش رو ابزاری میکنه برای رسیدن به دنیا و قدرت، این خیلی خطرناکه. بسیار خطرناکتر از اون راهزنان و دزدان معمولیه. آخوندها این گونه‌اند. آخوندی که به قدرت میرسه، آخوندی که به شهرت میرسه، آخوندی که به ثروت میرسه، نفرت انگیزی از تمام وجود اون میزنه بیرون، مگر خدا نجات بده. بله ایشون میگه اندکه، خب بعد دنبالش بشنویم. و از این ناامنی ها هم گلایه می شود. بله میگه از این ناامنی ها گلایه. خب طبیعیه، شما استان رو به ناامنی کشوندید. مردم بلوچستان دیگه حتی در خراسان امنیت ندارن، در کرمان امنیت ندارن، در هرمزگان. خب گلایه هم نکنن، خیلی پرروه. یعنی واقعا من نمیدونم رو رو از کجا آوردن. میگن سنگ پای قزوین کم میاره. و از مسئولان هم میخواهیم تلاش بیشتری داشته باشند برای امنیت پایدار و حفظ امنیت مردم و کشورمون. آخه مردک، تو خودت مسئولی. تو تا دیروز نماینده خامنه‌ای پسر بودی و امروز نماینده پدر بودی و امروز نماینده خامنه‌ای پسری. تو خودت نماینده مستقیم حکومت در اینجایی. تو خودت
ناامنی رو شکل میدی، بعد تو از مسئولین میخوای. یعنی تو هیچ ببینید اینقدر بدن، اینقدر زشتن، اینقدر وقیحن که حقیقتا انسان شرمش میاد. یه آدمی که نشناسه میگه هو عجب آدمیه، چه قیافه‌ای داره، چه عبایی، چه ریشی، چه عمامی، ببین چه خوشگلم به نظر میاد. ماشاءالله توپل هم هستن که دیگه خوب میخورند و چی بگه آدم. این عینکای خوشگلی هم که دارن. ای چی بگم بیشتر زبانم بیشتر باز نشه. البته خب تلاششون زیاده تا اونجایی که من خبر دارم. نقشه های دشمن و تلاش های دشمن، جنگ احزاب همه دست به دست هم دادن برای ضربه زدن به نظام اسلامی، ایجاد ناامنی. اولا نظام شما اسلامی نیست. هر کی گفته شما اسلامیه با خودش و جد و آباد اجدادش باید بره تو زباله‌دان تاریخ. هر کی گفته این 47 سال نظام جمهوری بوده خودش میدونه و آینده خودش. هر کی گفته این 47 سال نظام اسلامی بوده باید پاسخ بده نزد مردم و مسلمانان و نزد الله. کی گفته نظام شما اسلامیه؟ کی تایید کرده نظام شما اسلامی؟ شما چه بویی از اسلام بردید؟ چه بویی از حقایق و معنویت بردید؟ جنگ فلان و فلان خودتون رو با مسلمانان یکی میکنید؟ همینه دیگه. شرم و حیا که نیست، همینه. فکر میکنید همه اگر مثل مولوی عبدالحمید و دیگران بر برابر شما سعی کردن به خاطر جلوگیری از فتنه حرفی نزنن خیلی پررو شدید دیگه؟ واقعا پررویید شاخ و دم نداره. از ناامنی گلایه میکنن، خودشون موجب ناامنی. ببین این منظورش مولانا عبدالحمیده. بدبخت، بی‌نوا، رسوای دو عالم، کسایی که شما جای زندگی و نفس کشیدن نه در ایران دارید و نه خارج از ایران، و اگر توبه نصیبتون نشه شما که نمیدونیم چی میشه، خدا بهتر میدونه. اگر بر همین منوال بمونید در آخرت در قعر جهنم خواهید بود. میگه گلایه از ناامنی میکنن، خودشون عامل ناامنی هن. کسی نیست که نفهمه اگر مولانا عبدالحمید نبود استان این گونه نبود. من حتی فراموش نمی کنم در شهادت مولانا عبدالملک که ما رفتیم برای تشییع جنازه، مأمورانی کثیری اونجا وجود داشت از امنیتی، از ایران شهر، از همه شهرها اومده بودن، نیروهای کمکی از کرمان و بیرجند هم آورده بودن در بین جمعیت. اون فرمانده عملیات من کنارش بودم، متوجه من نبود چون لباس فارسی داشتم. لباسم یعنی لباس فارسی نیست، لباس مثلا تو ایران کت شلوار میپوشن، بقیه خب لباس محلی بلوچی داشتن. فکر میکرد من هم از عناصر خودشونم و بس نیرو آورده بودن. صدای بیسیمو میشنیدم، میگفت حاجی، میگفت چیه؟ میگفت مواظب باشید برای مولوی عبدالحمید اتفاقی نیفته. اگر مولوی عبدالحمید اتفاق افتاد دیگه نمیتونیم ما امنیت استان رو حفظ کنیم. چند بار اینو تکرار کرد. چرا؟ که خودشون هم میفهمن عامل امنیت و عامل آرامش مردم مولوی عبدالحمید بوده. اگر مولوی عبدالحمید اینقدر صبر و بردباری نمی‌کرد، انسان‌های پلید و ناجوان مرد و فاسدی امثال شماها که نمیتونستن تو این استان اینقدر سالها برای خودشون خرتازی بکنن، هر کار دلشون میخواد بکنن. بعد ایشون میگه عامل ناامنی. از چند بحران بزرگ ایشون سعی کرده استان رو در این بحران ها نگه داره. بشمارید یکی یکی. فکر کردید این همه ظلم و جنایت میکنید همینه؟ خیلی میگه اینا نکنید اوج بدبختیشه، دنبالشو. این آدم اگر نمیفهمه، نادان، جاهل، بیشرف. تو مولوی عبدالحمید رو نمیفهمی و جاهل نادان خطاب میکنی؟ یعنی این اوج بیشرافتیه تو و امثال توه. آخوند همینه. وقتی مهارش رها میشه زشترین و پلیدترین کلمات رو به دیگران نسبت میده و میخواد خودش رو جلو بده. نگه تو دانایی، تو عاقلی. بیشرافت واقعا ببین تا کجا. من اصلا نمیدونم. گوش کنید عزیزان دوباره. اگر نمیفهمه، نادان، جاهل، مسئولان فرهنگی و مجموعه های فرهنگی برن ارشادش کنن، توجیه. بله، مسئولان فرهنگی شما به اندازه کافی همدیگر شما ارشاد کردید. نگذارید زبون ما باز بشه. شب و روز همدیگر در حال ارشاد هستید دیگه.
خجالت هم دیگه نمیکشید، حالا پرده های حیاتون هم در رفته. خیلی واقعا بی حیایی میخواد، خیلی بی شرمی میخواد. علیه مولوی عبدالحمید، علیه خانواده‌اش، علیه حوزه علمیه، علیه اهل سنت کانال های متعدد رو شکل دادید. واقعا خیلی جای تأسفه. تو به جایی رسیدی که داری اینجوری حرفا رو میزنی؟ فکر کردی که الان رو میز اطلاعات یک فردی رو تنها آوردید؟ خدا میدونه شما چی کار میکنید با افرادی رو که برای بازجویی اطلاعات میبرید، مردم ساده و غریب رو، و فکر کردید الان همون دیگه این توبه میری از اون توبه میری. اصلا تموم شد. باور کنید تموم شد. شما پسمانده های نظام پلیدی هستید که دستاورد صهیونیستی در ایران. شما صهیونیست‌ها یکی هستید، یک پروژه و یک برنامه و یک نفرت در جهان اسلام و بشریت. دنیا هم دیگه شما رو شناخته. ولی خب بزن حرف تو، نوبت انتقام الهی هم میرسه. وقتی کسی قدرت الله رو قبول نداره، وقتی خالقیت و مدبریت الله رو قبول نداره، وقتی حساب و کتاب رو نمیفهمه، وقتی فقط ظواهر رو میبینه، اینقدر مست قدرتن. میدونید مستی تنها این نیست که یکی شراب بخوره یا مشروب الکلی چیزی بخوره حالش خراب بشه. نه، قدرت، ثروت، شهرت، همه اینها انسان رو از حالت عادی اگر ظرفیت نداشته باشه از بین میبره. پیامبر چرا میگه اللهم انی اعوذ بک من علم لا ینفع؟ اون علمی که سود نرسونه میتونه اون علم در تو فرعون بسازه، از تو یک موجود غیر قابل کنترل بسازه. من قلب لا یخشع، من نفس لا تشبع. اینا چیزای واقعیه. شما امروز چنان مست قدرت و شهوتید، چنان مست غرور خودتون و اطرافیان خودتون هستید و حالات خودتونید که چشمتون رو بر تمام حقایق بستید، غافل از این که لحظه به لحظه، ثانیه به ثانیه، حتی دقیق تر از اون چی که ما تصور میکنیم در انتظار شماست. ان ربک لبالمرصاد. بله بشنویم حالا ببینیم کار داریم کنن بفهمه. بله اگر میفهم ما فهمیدنی الله بهتون نشون بده. دیدید دیگه چه خدا چه بر سرتون آورد. خودتون توسط خودتون کشته میشید. ببینید همین اسرائیل که سالها شما رو حمایت کرد جزو کشتگان شما رو میکشن. همین امریکا که پروژه حمایت از شما رو در جنگ با عراق و در جنگ‌های افغانستان و عراق همسو و همدوش هم بوده، امروز مقابل هم هستید. همه اینا رو بذارید کنار. من باور یقین دارم همه هم دیدیم حکمت و قدرت الهی و لطافت برنامه الهی اونقدر دقیقه، تک تک شما به حسابتون خواهید رسید. اگر آخوند سلیمانی که قبل از تو بود، به قول خودتون آیت الله سلیمانی، در استان توسط یک بلوچی کشته میشد، تروریستا کشتنش و وهابی‌ها کشتنش، ولی خداوند ارحم الراحمین، خداوند حکیم، لطیف، خبیر، در حالی که تو بانک این پولهاشو میشمرد، بده بشمرم کمی یا زیاد، توسط نگهبان بانک کشته میشه. اونم در حالی که در شمال هست، در اوج استراحت و رفاه، و حالا داره پولهاشو خودش و داماداش اینا رو حساب میکنن که چه جوری جابجا کنن، چی بخرن چی نخرن. انتقام الهی این گونه گرفته میشه تا مبادا به خاطر کشته شدن انسانهای پلیدی مثل شماها باز خون جوانان و مردم مظلوم اهل سنت ریخته بشه. غافلید دیگه، غافلید. چشمتون رو نمیخواید باز کنید. مستید، مست غرور و شهوت خودتون هستید. و برای جای دیگری کار میکند. خب این مخل امنیت کشور است. خوب گوش کنید. میفهمه و برای جای دیگری کار میکند. خب این مخل امنیت برای جای دیگری مولوی میخواست برای کی کار بکنه؟ بی‌نواها، بدبختا. به خاطر اینقدر مولوی تلاش کرده که حفظ بکنه امنیت، مولوی بارها و بارها متهم شد به خاطر همراهی با شما. برای کی کار کرده مولوی؟ اهل سنت برای کی کار کرده؟ بی شرمها، بی حیاها، جاسوسان استعمار، فرزندان شیطان. این چه حرفیه؟ این چه رفتاریه؟ اینقدر یعنی پر رو شدید. حالا خوب گوش کنید ببینید. این واقعا من میگم این خداوند مطمئن باشید این لحظاتیه که دیگه برای جای دیگری کار میکند.
خب این مخل امنیت کشور است. مسئولان امنیتی باید ورود کنند و اینها رو سر جاشون بنشونن. من همینجا میگم عزیزان، به جای اینکه برید اهل سنت رو تهدید کنید، در این چند ماه گذشته جوانان اهل سنت، علمای اهل سنت، امامان جمعه رو بردید تهدید کردید، شکنجه کردید، وثیقه مالی ازشون گرفتید، احکام سنگین براشون گذاشتید که حرف نزنن، خفه بشن. شما جای دیگه خودتون دردتون از درد و فریادتون سر ما خالی میکنید. تبدیل به درندگانی شدید که وقتی افراد برای بازجویی میبرید دیگه همون شرم و حیای گذشته هم ندارید، همون اسلوب بازجویی قبلی هم رعایت نمیکنید. ببینید چنین جانورانی، چنین درندگانی رو، چنین وحوش و چنین دراکولاهایی رو در مناطق اهل سنت مستقر کردید که داره کسی رو تهدید میکنه که این امنیت خود شما رو به هم میزنه. فکر کردید دنیا اینو نمیبینه؟ زور اهل سنت ایران فکر کردید نمیریسه؟ خدا نمیبینه؟ چی بگم؟ یعنی نشون میدید. ببین آقایون امنیتی، اگه عقلتون مونده، آقایونی که دارید هنوز به قول دست و پا میزنید خودتون رو نگه دارید، از جایی که فکر نمی کنید خداوند انتقام از شما میگیره. جلوی این وحشی ها و درنده ها رو بگیرید قبل از اینکه جنگ و خونریزی رو راه بندازن، قبل از اینکه فتنه ای رو راه بندازن که خشک و تر پای اون بسوزه. آقایونی که تو استان سیستان بلوچستان هنوز عقلتون میرسه، حتی شما سیستانیایی که خودتون رو پیرو به مثلا اولوالامر ولی خودتون میدونید و خامنه ای میدونید، شماها تو این استان خواهید بود، ولی این بیشرفا در میرن. برای حفظ امنیت استانتون چنین جانورانی رو نذارید که در اونجا حضور داشته باشن. خوب دقت کنید، روزها میگذره، خیلی هم زود میگذره. شما میخواین توی استان زندگی کنید ولی اینا میخوان برن و میرنم. خدا میدونه با چه سرعتی هم فرار خواهند کرد. هرچند که خداوند انتقام رو میگیره، ولی خوب دقت کنید. خواهش میکنم به هر چه که میپرستید، به هر چه که اعتقاد دارید، به هر چه که باور دارید، دست از این فتنه و فتنه‌گری بردارید. دست از این غرور و شهوت بردارید. دست از این دنیا پرستی بردارید. دست از این نطفه پرستی ولایت و غیر ولایت و فلان بردارید. دست از همه این پلیدی ها بردارید قبل از اینکه خشم الهی شامل حالتون بشه. بشنوید دنباله صحبت های این آشغال رو و اینها رو سر جاشون بنشونن. بله. کسی که همواره به قول بیرجندی ها بخدیده. اینم گفتم برای که خراسانی ها که لبخندم بزنن. بله میفهمیم که سر جاش خواهد نشید. خیلی قدرت الله رو کم گرفتید شما، فکر کنید. سبحان الله. در تنور تبعیض میدمد. مولوی در تنور تبعیض میدمه؟ شما 48 سال نابود کردید ایران رو. اهل سنتی که بیش از 500 سال در مظلومیت و محرومیت بوده، شما آخرین کلنگ ها رو بر مظلومیت و محرومیت و تبعیض ما زدید. کاری نبوده که با ما نکردید. مولوی عبدالحمید عامل تبعیضه. خیلی واقعا من نمیدونم، دزدی کرده بود فرار میکرد، آی دزدو بگیرید. خیلی عجیبه. ولی گذشت آن زمان که میباید گذشت. مطمئن باشید دیگه حناتون رنگی نداره، اما خب نزدیکه. تبعیض است و حق ما رو نمیدند و چه. مگه حق ما رو دادید؟ چی به ما دادید؟ جز زندان و شکنجه و تبعیض و محرومیت و اعدام و تحقیر و توهین به ما چی دادید؟ چی به ما دادید که توقع دارید؟ مساجد ما رو به ما مساجد دادید؟ در تهران ما نماز میخونیم، تلویزیون داریم، رادیو داریم، روزنامه داریم، هفته‌نامه داریم، حقوق شهروندی داریم. چی داریم آخه؟ چی داریم که اینقدر طلبکاریم؟ 2 قرتونی میتونن بالاه. فکر کردی اینجا سلول های وزارت اطلاعاته که افراد زیر فشار روانی با تهدید خانواده و این و اون وادار به سکوت بکنید؟ نه آقا، اشتباهی اومدی آقای مهامی. اینجا اتاق بازجویی نیست، اینجا اتاق رسوایی جهانی توه. این رو فراموش نکن.
و باز هم میگم اگر هنوز در این کشور عقل و خردی بین مسئولان این سرزمین، مسئولین امنیتی وجود داره، این انسانهای نفرت انگیز و وحشی رو حذفش کنید و ببرید، به خوبی ببرید. هر بلایی سرشون میخواید مثل سلیمانی در بیارید، بیرون از این استان و مناطق خودشون در بیارید، ولی کاری نکنید که دودش تو چشم همه بره. و شعله کینه این تبعیض رو در دل مخاطبش و نسل جوان همچنان فروزان نگه میداره. بله اون بیچاره مولوی چی بگم، ولی بخشید الحمدلله خداوند مولوی رو با چاره قرار داده. اون شعله تبعیض رو خودت اعتراف، اولا این اعترافی که شما چه کردید، مگر شما مرهمی بر زخم‌های ما گذاشتید؟ گفتم دیگه همین امروز 32 سال از پاره پاره شدن به شهادت شیخ محمد ضیایی میگذره، هیچ کس هم جرئت نکرد حرف بزنه و تمام رهبران ما و مساجدی که از ما شهید کردید و نمازگزاران ما، مگر این شعله هاش خاموش میشه؟ مگر مسجد شیخ فیض فراموش میشه؟ مسجد شیخ فیض زمانی زخم‌هاش ممکنه التیام پیدا کنه، هرچند که آثار اون خواهد موند، که در همون محل با زمینی وسیع مسجدی بزرگ و با عظمت ساخته بشه برای اهل سنت مظلوم و محروم خراسان و مشهد و برای همه اهل سنت ایران که اونجا کانون و مأوا و قلبشون بوده و سایر موارد دیگه. حالا خون شهدای ما رو که نمیتونید شما اونها رو زنده بکنید، جوانهای ما رو که اعدام کردید، ظلم و ستم‌هایی رو کردید، همه این سوختبرها و کوله‌برها و مواد مخدر اینا همه شما رو تعصب کشتید. شعله تبعیض، بله ظاهرا خوب بلدی صحبت بکنی ولی اشتباه گرفتی. اینجا اتاق بازجویی نیست، اینجا جاییه که دنیا اون نفرت و تنفر تو و امثال تو رو میفهمه و دیگه حرفای شما بی پاسخ نمیمونه. حالا گذشته از این که حرف درستی نیست، الان که شیعیان ما معترضن که اگرم تبعیض هست، برعکس ما گرفتار مشکل شدیم. آخش بمیرم براتون، شما شیعیان دچار مشکل شدید. بله خیلی خیلی اگه سلام میدونید که یه چند هزار سنی هم بکشید، ببینید که باقی موندن، چند تا مسجد دیگر هم شهید کنید، چند تا مدرسه دیگر هم شهادت برسونید نابود بکنید، یه چند تا سریال و فیلم دیگه هم بسازید فوش بدید تا شاید ناراحتیتون برطرف بشه که از اون مظلومیت تبعیض در بیایید. ها اینجوری بهتره. اصلا بریزید سنی‌ها رو بریزید تو دریا، بریزید تو صحرا، راحت بشید دیگه تا دلتون آروم بشه. اما کور خوندید واقعا کور خوندید. وقتی کسی قدرت الله رب العالمین رو باور نداره، این بلایی رو که بر سر خامنه پدر اومد فکرش هم هیچ کس از شما نمی کرد، ولی این خداست که اینجوری انتقام میگیره. بیارید چگونه مردم ما رو شهید کردید. بله کشته شد ظالم، جهانی زنده شد، هر یکی از نوع خدا را بنده شد. تک تک شما نمیدونم آیندهتون چی میشه، شاید توبه کردید، ولی بدونید که اگر توبه نکنید، آدم نشید، وضعیت بهتری نخواهید داشت. این سرنوشت زندگیه. نمونه هاشم فراوان، ولی بر فرض که باشد باید اصلاح کرد. نه اینکه این آتش کینه اولا میگه بالفرض، این اوج رذالته. اصلاح دیگه چه بکنین؟ 48 ساله، تا کی داری آخه شما دارید نمیدونم دیگه 5 نسل رو نابود کردید. 5 نسل رو. بماند که ما در 400-500 سال گذشتن تحت بدبختی بودیم، اما شما دیگه ما رو با آتش کشوندید. عجیبه. بحث تبعیض رو مطرح بکنی، خب وقتی این جوان احساس بکند که مورد ظلم قرار گرفته، احساس بکنه، همون زمانی که من رو بردید من بهتون گفتم پرونده ها هست، گفتم من معلمم، میبینم این بچه هایی که میارید شکنجه میکنید، میزنید بی جهت زیر شکنجه. همون سال 72 برده بودن بچه ها رو از مسجد شیخ فیض رو یخ خوابونده بودن و چه شکنجه هایی.
از تو اینها آدمایی پیدا خواهند شد، از جان خودشون خواهند گذشت و کارهایی رو خواهند کرد که امنیت شما و همه رو به هم خواهند زد. خب تعبیر من این بود که شاید 20 سال دیگه، ولی به 10 سال نکشید این اتفاق افتاد. و مطمئن باشید این شما هستید که این پدیده رو پدید میارید، این برخورد رو پدید میارید، نه امثال مولوی عبدالحمید ها، نه امثال کسانی که از حقوق خودشون دفاع میکنن. شما این زمینه رو فراهم میکنید و عامل اصلی خود شما هستید، نه کسی دیگه. سر آیه یأس بخوانید یا ناامنیه. بله، آیه امید بخونید، کشته بشید بگید به به ما رو میکشن، محرومیت، فقر، بیکاری، فساد، توهین. الان ببین تو از همون اول تا حالا از تو آیه امید از دهنت بیرون اومده؟ محبت از اون دهن نفرت انگیزت بیرون اومده؟ از چشمات ذوق شوق دوستی بیرون اومده؟ از اون دستت که اسلحه به دست گرفتی دست دوستی دراز کردی به سوی ما و مردم ما و به سوی علمای ما و مولانا عبدالحمید؟ خر خودتی. چرا کاری نمی کنید؟ چرا امنیت رو تأمین نمی کنید؟ خب این حرف درست، اما کسی نیست به خودش بگوید تو خودت چرا سبب میشوی برای ایجاد ناامنی. مولوی چه سبب شده؟ 100 بار بگم ببینی از رو نمیره. خیلی دلم میخواد ای خدایا اینها در یک دادگاه مردمی باشن، جلوی دوربین همه ببینن و قاضی زیرک و توانمند و بازرسی بازجویی باشه اونجا و سوال بکنه، این پرونده اینها رو بریزه همه دنیا ببینن، بگن حالا هم کرکری میخونی؟ حالا چی میگی؟ ای خدای بزرگ دلهای ما رو شفا بده و چشمهای ما رو روشن کن ببینیم این صحنه ها رو حداقل قبل از مردنمون. طور یک نمونه عرض کنم. کسی که در استان مبلغ افکار وهابیت می شود، 48 سال اهل سنت رو به نام وهابیت تهدید کردید، تحقیر کردید، کشتید، اعدام کردید. در قبل از انقلاب هم مکتب اسلام و حجتیه و کافی و دار و دسته شما همین کاره کردن و ساواک و نیروهای حکومتی زیر بال و پرتون گرفتن و اهل سنت بیچاره و مظلوم هیچ وقت نتونست حرفی بزنه. تو این 48 سال هم که دیگه کاری نبود که نکردید. شما که غرق در شرکی، غرق در خرافاتی، غرق در ستمی، غرقی در فسادی، غرق در همه پلیدی های روزگاری، مسلمانان رو این گونه. بعد این فرار به جلو، اتهام بزن تو با اتهام زدن تا طرف دیگه خفه بشه. با این اتهام که زدی دیگه یعنی مولوی عبدالحمید ترسید. ای بدبختا، ای بدبختا. کسی که در استان مبلغ افکار وهابیت می شود و بلندگوی او همواره افکار انحرافی وهابیت رو ترویج می کند و با فهم غلط از توحید و شرک. فهم شما درسته؟ استغفرالله. مولوی عبدالحمید و علمای بلوچستان همه اینها حنفی دیوبندی هن. ازشون بپرسی مذهبتون چیه میگن حنفی، بگن طریقتون چیه میگن نقشبندی، بگن عقیدتون چیه میگن ماتریدی اشعری. مدارسشون هم همینه، کتابهاشون هم همینه. نذارید دهن ما باز بشه که دست شما به کجاها بنده. کم نکشتید و کم تهمت نزدید. تکفیری باشید شما هستید، جانی هستید شماها هستید، هر چی هستید خودتونی. صحبت های این انسان بیشرافت گوش کنید. همه مسلمانان غیر از همفکران خودشون رو کافر میدانند و اگر مولوی اینجوری فکر میکرد مسجد مکی اون دریچه روشنایی و اون مأوا و امید مردم ایران نبود. از شیعه گرفته سنی، مسیحی، یهودی، با دین، با حجاب، بی حجاب، آنچنان دسته دسته 10 نفر و 100 نفر نمی اومدن به دیدن مولانا عبدالحمید، به دیدن مسجد مکی.
این فرق شما با ایشونه. کی تکفیریه کی تکفیری نیست این واضح و آشکاره. شمایید که با شیعه گستری جهان رو به تباهی کشوندید و مسلمانان رو به تباهی کشوندید. فکر میکنید مردم نمیفهمن چگونه با تبانی صهیونیستا به دنبال نابودی نفت و اقتصاد و تکنولوژی و صنعت و آرامش و رفاه کشورهای مسلمان هستید؟ دست شما برای همه رو شده. از زمانی که حکومت صفوی در ایران شکل گرفته شما جز نفرت و جنگ و نابودی نه برای سرزمین ایران چیزی آوردید نه برای جای دیگه. پس شما مولی عبدالحمید رو متهم میکنید. خیلی پررویی میخواد، خیلی پررویی. بله ببینیم این آقا چی میگه. حالا انشالله که اینجوری نمیمونه. مشرک دقت کنید، نه فقط شیعیان سایر مسلمون ها هم که به مرام اونها معتقد نیستن اونها را مشرک میدانن. آخیش بمیرم برای تو که چقدر موحدی، چقدر ایمان داری. اوه فرشته ها برات فرش قرمز پهن کردن، ملائک و حورها برات صف وایستادن، پرچم توحید شما در عالم برافراشته شده. ای بدبخت ای بدبخت. گذشت اون روزایی که با این حرفا میتونستید مردم رو فریب بدی. حتی همون کسای پامنبری های خودتون هم هستن فریب نمیخورن. خب کسی که همه این جامعه اسلامی رو مشرک معرفی میکنه، خب برای این مستمعش آیات جهاد هم که خونده، متاسفانه اسلحه هم که تو دست مردم زیاده، طرف میگه خب این که مشرک اونم که مشرک. خب چی بگم، فوش بدم چی بگم؟ اسلحه رو شما دادید، ناامنی رو شما کردید، تکفیر رو شما کردید. و مطمئن باشید کافی عزیزان، مطمئن باشید که به زودی زود عذاب الهی تک تک شما رو خواهد گرفت. تک تک شما رو. این متن آماده کنید، از کانال مولانا سید محمد فاضلی موحد، از رهبران اهل سنت خراسان بخونیم عزیزان. بعد از این صحبت‌های این انسان پلید و شریر که سر تا پا شرارت و نفرته، کل جامعه اهل سنت ایران، احزاب و گروه‌های بلوچستان، فعالان سیاسی همه به خشم اومدن. خشمی که معلوم نیست به چی میشه. البته اینا هدفی دارن، میدونید اینها به دنبال آتش افروزی و جنگ فرقه‌ای در ایرانن. مردم ایران دیگه الان اینا رو خوب میشناسن. مولی عبدالحمید امتحان خودش رو الحمدلله پس داده. اما تو بدبخت میخوای چیکار کنی؟ واقعا میخوای چیکار بکنی؟ و خدا رو شکر موجودات پلیدی مثل شماها هستن که وقتی ما میخواد خواب غفلت به چشممون بیاد یا احساس خستگی بکنیم یا دچار گاهی تشتت روحی و قلبی میشیم یا تشتت جهت کاری میشیم، سبب میشه که متوجه بشیم دشمنی بسیار وحشتناک و درنده در انتظار ماست و نباید کوتاه بیایم. داستان امیر معاویه و حضرت علی رو فراموش نکنید. من خیلی به مولی عبدالحمید انتقاد کردم، میکنم هم خواهم کرد اگه لازم باشه، همجوری که برای خودم من جای انتقاد داره خیلی کارها. اما اگر خاری به پای ایشون بخوره یا سایر علمای ما رو که بردید تهدید کردید و تهدید میکنید، هیچ چیزی قابل پیش بینی نخواهد بود. فکر نکنید که ماجرا به همین راحتی تموم میشه. بله دوستان بخونیم با هم دیگه این بیانیه رئیس شورای علمای اهل سنت شهرستان تایباد مولانا سید محمد فاضلی موحد در محکومیت اهانت و هجمه های ناروا علیه شیخ الاسلام مولانا عبدالحمید حفظه الله تعالی. متن بیان ایشان بدین شرح است: بسم الله الرحمن الرحیم. در پی برخی اظهارات و تلاش‌ها برای تخریب جایگاه علمی، اجتماعی و سیاسی شیخ الاسلام مولانا عبدالحمید حفظه الله، لازم می‌دانم صریح و روشن اعلام کنم که چنین رویکردهایی نه با انصاف سازگار است و نه با شرایط حساس امروز کشور. مولانا عبدالحمید حفظه الله شخصیتی شناخته شده
و اثرگذار در جامعه ایران است و احترام به ایشان تنها به اهل سنت محدود نمی شود، بلکه بسیاری از برادران و خواهران شیعه نیز برای شخصیت علمی، اخلاقی، سیاسی و اجتماعی ایشان احترام قائلند. آگاه نبودن به جایگاه رفیع ایشان در میان جامعه ایرانی خود یک جهل و نادانی محسوب می شود. نمی توان واقعیت سیاسی و اجتماعی و جایگاه این شخصیت بزرگ را نادیده گرفت و سپس بر اساس برداشت‌های ناقص درباره ایشان قضاوت کرد. در خصوص نسبت دادن عنوان وهابیت نیز باید صریح گفت وهابیت به عنوان یک مذهب مستقل و رسمی در میان مذاهب اسلامی هیچ وجود خارجی ندارد و استفاده از این دسیسه انگلیسی در طول تاریخ برای تخریب علمای حقانی و در بسیاری موارد صرفاً حربه‌ای برای فرار از نقد و گفتگوی علمی است. اگر کسی با سخنان مولانا عبدالحمید مخالف است، باید با دلیل و منطق پاسخ دهد، نه با برچسب و اتهام. شرایط کنونی کشور، دوستان این پایین ترش هم بیارید که من دیگه نمیتونم بالا بیارم. شرایط کنونی کشور بیش از هر زمان دیگری به وحدت، آرامش، همدلی و گفتگو نیاز دارد. امروز زمان دامن زدن به اختلافات مذهبی و ایجاد فاصله میان مردم نیست، بلکه همه دلسوزان کشور، به ویژه مسئولان نهادها، علما و صاحبان تریبون باید در جهت کاهش تنش‌ها و تقویت وحدت و همبستگی جامعه حرکت کنند. همچنین تأکید می‌کنم که نگاه مولانا عبدالحمید نسبت به اقشار و طیف‌های مختلف جامعه ایران نگاهی اصلاحی، خیرخواهانه و محترمانه است، نه تکفیری. نقد یک رفتار یا سیاست و دعوت به اصلاح هرگز به معنای تکفیر افراد و گروه‌ها نیست و نباید سخنان ایشان را با چنین برداشت‌هایی تحریف کرد. این جانب ضمن احترام به همه مذاهب و اقشار ملت ایران حمایت صریح خود را از جایگاه علمی، دینی، سیاسی و اجتماعی شیخ الاسلام مولانا عبدالحمید حفظه الله اعلام می کنم و تأکید دارم که اختلاف نظر باید با علم، منطق و ادب دنبال شود، نه با تخریب شخصیت، اهانت و اتهام. مولانا سید محمد فاضلی موحد، رئیس شورای علمای اهل سنت شهرستان تایباد، 18 مرداد 1405. خب دوستان، این یکی از واکنش ها از یکی از حساس ترین مناطق خراسان، تایباد، شهری در لب مرز افغانستان. خب ما اطلاعیه‌های متعدد داریم، بیانیه‌های متعدد داریم که در این زمینه صادر شده، از گروه‌های بلوچستانی گرفته تا امور فرهنگی ایل بزرگ ریگی و اینی که در مورد دفاع از مولانا عبدالحمید بیانیه شورای همبستگی بلوچستان و همه کسانی که سعی کردن خیرخواهانه و بعضی هم تند صحبت‌های خودشون رو ارائه بدن. ولی این واقعیت رو نباید فراموش کرد، مردم رو نمیتونید فریب بدید. ما اینجا کلیپی رو خدمت شما میخوایم ارائه بدیم که در اون کلیپ آقای تقی شهبخش که در یکی از جلسات حکومتی اشاره به این میکنه که شما خودتون اسلحه رو توزیع کردید و خودتون هم سبب ناامنی و کشتار تو این استان شدید. دوستان تصویر رو تنظیم کنید تا بتونیم این 1 دقیقه و 10 ثانیه رو هم با هم بشنویم. بعد در خدمت تلفن‌های شما خواهیم بود. حالا یک دعایی هم مولی عبدالحمید برای گروگانگیرا مطرح کرده که گفته دیگه چاره‌ای جز دعای بد علیه شما نداریم که اون رو شاید لازم بشه پخش کنیم. برای صحبت آقای تقی شهبخش رو گوش کنیم. ولی بردنم مال شما اینجوری نیست. شاید الان جای شما نداریم، ما نگه داریم، ولی خدا جای داریم. بردن از خودتون. آقا این من بیدار رو بگم.
از اصلیکاری تو موزل بزرگی که همین سلاحایی که دست من و شما و همه است که مال دولته. دومی از بس که زیاد قبلا از زابل تا چابان 5-6 تا سردار بیشتر نبود، همه چیز هم تحت کنترل همه بود. ولی الان هر کی یه ماشین خوب داره سردار شد، 4 تا تفنگ داره، 6 نفر داره، خب این هزینه داره. من خودم در جریانم از همین سردارایی که تو مجازی گرفتن بیکار بوده، فرستاده بریم میکروگرام بگیرید تا من بیام آزادش کنم برای خودم یه چی بگم، یکی کسب امتیازی بکنم. اینا رو باید جمع کنیم. این نمیشه که اینجوری که ما بگیم که فلانی نیومده تو خبر داشته، نه شعبخش از این جلسه خبر داشته، نه ریگی نه ناروی، اگه بود 100% میومدن، اطلاع رسانی نشده جناب. خب این صحبت آقای تقی شهبخش رو با هم شنیدیم. حالا من دوست داشتم کلیپ پخش کنم، دوستان میگن وقت محدوده، ببینم میتونم آیا واتساپ حداقل پیام خاصی رو داشته باشم یا نه. یوتیوب رو هم نگاهی میکنم اگر مطلب شرمنده شما، چون درد زیاده، غم و اندوه فراوانه. بله این ببینیم در اینجا بالاخره صحبت ها رو خواهیم داشت. عجیبه اینا با این بی‌حیاها ما افتادیم، نمیدونیم چی کار بکنیم. بذار این بشنویم چی میگه. سلام بر شما، بفرمایید، 1 دقیقه بیشتر وقت ندارید. سلام آقای عربی. علیکم السلام، بفرمایید. من هم سری میگم این آقایونو که از پادشاه خواهی از پسر شاه دفاع میکنن، از من عرب، خب که پدر بزرگم به دست پدر بزرگ ایشون کشته شد، چطوری توقع دارن من از پسر شاه طرفداری بکنم؟ یا مثلا اینقدر تعریف میکنن که آقا چقدر آدم خوبی بود. آره آدم خوبی بود، برای خودش آدم خوبی بود، برای که حکومت کنه خوب بود. آره ما به خوزستان یعنی اینقدر آدم داریم که اون زمان گم شدن، کسی اصلا ازشون خبر نمی‌فهمید اصلا تا الان. یکیشون پدر بزرگ من. حالا بعضی از برادران میدونم دردت چیه، دوستان میدونم دردت چیه. اینا به زبالدان تاریخ رفتن، بیشتر خودتون خسته نکنید، چیزی از اینها نمونده. بذار این گفته خدمت شما استاد محترم جناب، این کاش این همه اینا رو به قیمت روز می‌خوردن و فلان. بذارید اینم بذارید بیننده رو 30 ثانیه داشته باشیم. سلام بر شما، بفرمایید. سلام جناب، وقت شما بخیر. وقت شما هم بخیر. 30 ثانیه وقت دارید. موضوع رو بگم پیروزا. اول اینکه تایتل موضوع برنامه‌ای که شما الان پخش کردید، قبل شما آقای برو آقا علی آقا دستت خسته شدید، 30 ثانیه هم وقت نذارید. ما درد و ناراحتی دیگری داریم عزیزان. این داستان شما رفت به زبالدان تاریخ و خدا رو شکر میکنم و ما اهل سنت الحمدلله و مردم ایران باذن الله رب العالمین به آزادی خواهیم رسید و متوجه خواهید شد. شما الان ممکنه بگید من قطع کردی، ولی وقت من تمام شده و نمیخواستم دیگه کش بدی این ماجرا رو و برات سورپرایز خواهم داشت و تو امثال تو برای اینکه سورپرایز میذارم و دیگه ولتون میکنم، با حال خودمون برنامه‌های خودمون میچسبیم. اما عزیزان دوباره هشدار میدم، آقایونی که درون حکومتید، اگر هنوز عقلی در درون شما مونده، هنوز انسان منصفی هست، قبل از اینکه این فتنه به جنگ و خونریزی کشیده بشه داخلی، به خودتون بیایید. ما کنار هم هستیم، با هم هستیم، برای هم جان میدیم، چرا که میدونیم کس نخواهد پشت من جز ناخن انگشت من. تا فرصت دیگه، برنامه دیگه، خدایا رو نگهدارتون.